اون پسر رو فعلا ولش کن. کاری دیگه من انجام بده. دختر خدیجه چی شد؟ بگو ببینم. 4 روز پیش بهش دعا دادم. هنوز مستاجرش اذیتش میکنه. و از همه مهمتر مادر شوهر الماس. بگو ببینم چی کار کردی؟ رفتن تو خونه الماس خیلی سخته حضرت بیبی. مادر شوهرش خیلی دعا میخونه. همه راههای خونشون به من بسته است. به خاطر همینه جهان آرا میگه خواهر، آخه چرا چله به این سختی میگیری؟ مریض میشی، جونت میره، میمیری. اما چی کار کنم؟ تو نمیتونی همه کارای منو بکنی. تو هم محدودیت داری. فکر کنم دیگه برای انجام دادن کارام یه موکل قوی نیاز دارم. شما نگران اون پسر نباشید حضرت بیبی.